سلام و عرض ادب خدمت یکایک شما دوستان عزیز. خوشحالم که ما را از کانال زهرا نظری بیننده هستید. دوستان عزیز، امروز آمدیم بیرون تفریح و دوچرخه سواری. باز بهانه شد تا از قلعه معروف به نام قلعه بلوتنبورگ دیدن کنیم. قلعه است که در شهر منشان قرار داره. بعد داخل از قلعه کتابخانه است و موزه است و همچنین هم دیگر رستوران هم داخل از فعلا ما نرفتیم، ولی انشالله یک روز دیگه یک ویدیو میگیریم مخصوص داخل شما رو دیدن میکنیم، باز با شما دوستان از آن شریک میسازیم. بعد دور و بر از قلعه بعد بریم به سمت پایین. بعد جای دیدنی خیلی زیادی داره. بعد ما تصمیم گرفتیم که از جای خوب که دیدن میکنیم با شما دوستانم شریک بسازیم. دوستان عزیز، باز فراموش نکنید کانال زهرا نظری را سابسکرایب کنید، لایک کنید، کانال از مرم سابسکرایب کنید، کانال رضا دایکنده را سابسکرایب، لایک. تشکر از کامنت های زیبای شما که خیلی خوبه. تشکر از کل شما. خب تا این لحظه ما را همراهی کردید. تا آخر ویدیو خود از ما همراه باشید. جای خود از آردی ما همراه باشید. جای دیدنی را گلده شما نشون میدم.
که اسمون نشان میدم. اینجا که کتابخانه خیلی قدیمیه، قلعه که داخلش کتابخانه و موزیوم و هر چیزای قدیمیه. خلاصه نمیدونم که تاریخ از چند ساله اینجا. اینجا جاهای خیلی دیدنی داره که خواست من با شما شریک بسازم. خیلی جاهای قشنگه. اینو سایت بود. ما داخل از این رفتیم، یعنی از پشت از این میخوایم یک فیلم بگیرم شما دوستان ببینید که چیزه قشنگه. باز پیش از این هم یک دریاچه که داخل از این ماهی خوردک دیگه. هر که این طرف هم رودخانه دیگه. خیلی جای قشنگیه. این رودخانه از پیش خانه ما در اینجا میرسه. نگاه که گنبدهای خوبشی داره. خیلی قشنگه. دیگه جایی بیشتر اینجا توریست ها میان برای دیدن. اینجا هم نگاه که خیلی قشنگه. از این طرف خیلی فضای قشنگی داره. یعنی ولی موریم که از طرفی پیش از حیات ازیم چی بگیرم بودیم. خیلی جایی با صفایه. سرشه پشتی قلعه خیلی خوشگله. خب اینیالی را از پشت ازی گرفتم که خیلی فضای قشنگ ده. قلعه واقعا قشنگه. یه هم که رودخانه‌شی دیگه از اینجا آمده دیگه. این طرف هم یک رودخانه خیلی قشنگ زیبایه. یه همون در جای خوبه که این کتابخانه خیلی جای هم کتابخانه دیگه هم موزیوم داره. قلعه به نام بلوتنبورگ همیشلوس. این جوردک ها را سعی کن چوردک های خوب شه.
نه دیگه هنوز اینا دانه نکده. چرا کندی؟ میکنیم ببریم خانه داریم. نه نکن. چرا کار نداری؟ اینا یک دو سه روز دیگه من اینا رو داره بونم. نه دیگه. لیمونچی نمیشه. خب بیار اینجا. ما موزیوم میخوایم دیگه. نه نه یکی بس. یک چند تا بکنیم. خانه داریم. چه خوب شنیم. چه به به. اینم گل آفتاب گردان. گل روز پرست. آره یا گل روز پرست یا خورشید پرست. روز پرست. آره راستی فراموش کردیم. کندرگارتن علی اکبر امسال یکم دورتر شده. موریم با چرخ خبر نداره برام سورپرایز میکنیم. نه از قبل ما خط اتوبوس ما رفتم میوردم ولی امروز با یک تیر سه نشان زده بخی. ولی که هم از قلعه بلوتنبورگ دیدن کردیم و همین که از طبیعت دیدن کردیم، همین که علی اکبر میریم. سه تیر شد. دوستان از شما سعی کنید تا آخر ویدیو را سعی کنید لذت رو برید. خیلی جای با صفایی، خیلی حس خوبی داره که آدم به این دوچرخه سواری یا قدم زدن جایش مخالی دوستا. خیلی خوش گذشت. این هم درخت گیهی چند پنسک نمت بار داره. خب کم کم ده مدکدک علی اکبر نزدیک میشیم. بریم اون مدکدکش نزدیکی انو جاده. نه از همینجا بریم در ایستگاه استش. آنه دوستا اون طرف جاده و نو ساختمان
سفید کندرگارتن جدید علی اکبره. یعنی ما همیشه میم دنیزی ایستگاه پیاده میشیم علی اکبر ما بریم دو طرف هم کندرگارتن چیه مهد کودک شد.